آن لحظه که دستهای جوانم در روشنایی روز گلباران سلام و تبریکات دوستان نیمه رفیقم می‌گذشت، دلم سایه ای بود ایستاده در سرما که شال کهنه اش را گره می‌زد. من بانوی تاجدار عشقم را که در قصر قصه و سوسن سکنا دارد، شبانه به کوچه های سرگردانیم دعوت می کنم. بانوی عشق من با تاج سوسنش پا برهنه و گرسنه به کوچه های سرگردانی من می آید. آخرین بار او را به جایی بردم تا به وضوح ببیند اژدهای هزار چشمی را که بر پیچک هزار پیچ شاخک‌هایش گنجشکی تنها گل سرخی را در آواز پیوسته صدا می‌زد. صدای پای تو که می روی و صدای پای مرگ که می آید، دیگر چیزی را نمی شنوم. هیچ وقت نقاش خوبی نخواهم شد. امشب دلی کشیدم، شبیه نیم سیبی که به خاطر لرزش دستانم در زیر آواری از رنگها ناپدید ماند. خورشید جاودانه می درخشد در مدار خویش. ماییم که پا جای پای خود می نهیم و غروب می کنیم هر پسیم. این روشنای خاطر آشوب در افقهای تاریک دوردست، نگاه ساده فریب کیست که همراه با زمین مرا به طلوعی دوباره می کشاند. ای راز، ای رمز، ای همه روزهای عمر مرا اولین و آخرین. بی تو نه بوی خاک نجاتم داد، نه شمارش ستاره ها تسکینم. چرا صدایم کردی؟ چرا؟ سراسیمه و مشتاق 30 سال بیهوده در انتظار تو ماندم و نیامدی. نشان به آن نشان که 2000 سال از میلاد مسیح می‌گذشت و عصر والیوم بود. کیست؟ کجاست؟ ای آسمان بزرگ، در زیر بالها خسته‌ام. چقدر کوچک بودی تو. به من بگویید فرزانگان رنگ بوم و قلم، چگونه خورشیدی را تصویر می کنید که ترسیمش سراسر خاک را خاکستر نمی کند. جا مانده است چیزی جایی که هیچگاه دیگر هیچ چیز جایش را پر نخواهد کرد. نه موهای سیاه و
نه دندانهای سفید. دل ساده، برگرد و در ازای یک حبه کشک سیاه شور گنجشک‌ها را از دور و بر شلتوک‌ها کیش کن که قند شهر دروغی بیش نبوده است. پشت دیوار لحظه ها همیشه کسی می نالد. چه کسی است او؟ زنی است در دور دست های دور، زنی شبیه مادرم، زنی با لباس سیاه که بر رویشان شکوفه‌های سفید کوچک نشسته است. مادر بزرگ، گم کرده ام در هیاهوی شهر آن نظربند سبز را که در کودکی بسته بودی به بازوی من. در اولین حمله ناگهانی تاتار عشق خمره دلم بر ایوان سنگ و سنگ شکست. دستم به دست دوست ماند، پایم به پای راه رفت. من چشم خوردم، من چشم خوردم، من تکه تکه از دست رفتم. نیمکت کهنه باغ خاطرات دورش را در اولین بارش زمستانی از ذهن پاک کرده است. خاطره شعرهایی را که هرگز نسروده بودم، خاطره آوازهایی را که هرگز نخوانده بودی. بیراه رفته بودم آن شب. دستم را گرفته بود و می کشید. زین بعد همه عمرم را بیراه خواهم رفت. با تو، بی تو، هم سفر سایه خویشم و به سوی بی سوی تو می آیم. معلومی چون ریگ، مجهولی چون راز، معلوم دلی و مجهول چشم. من رنگ پیراهن دخترم را به گلهای یاد تو سپردم و کفش‌های زنم را در راه تو از یاد بردم. ای همه من، کاکل زرتشت، سایبان مسیح، به سردترین ها مرا به سردترین ها برسان. و رسالت من این خواهد بود تا 2 استکان چای داغ را از میان 200 جنگ خونین به سلامت بگذرانم، تا در شبی بارانی آنها را با خدای خویش چشم در چشم هم نوش کنیم.